بالاخره شد که شد. داریم میریم بنف زیبا. تو دوست عزیزی که همیشه میپرسیدی چه تاریخی میریم بنف، همراه ما باش. بله بالاخره شد که شد. همونطور که آرزو گفت داریم میریم بنف از 30 آگوست به 2 سپتامبر. پس مرخصیاتون رو بگیرین. یک شب رو در کملوکس زیبا خواهیم داشت که هیچ چیزی کم از خود بنف نداره و ما بقیه رو در هتل لاکچری ریم راک اقامت خواهیم کرد و مطمئنم که یک سفر بسیار عالی خواهد شد. تو بنف کجاها رو میبینیم؟ ما میریم لک لوئیس به آبهای فیروزه‌ایش معروفه و در واقع میشه گفت الماس دریاچه های کاناداست. زیباییش وقتی چند برابر میشه که سایه کوههای راکی میفته تو آب این دریاچه. بی‌نظیره. حتما از دهکده بنف دیدن خواهیم کرد. یه دهکده یونیکه و یه دهکده دیگه هست فرست سانشاین. هر جای دیدنی باشه قطعا خواهیم رفت و با هم دیگه حالشو میبریم. برای اطلاع از جزئیات این سفر لطفاً زیر همین پست برای ما کامنت بذارین تا ما بتونیم دیتیل این سفر رو براتون ارسال بکنیم. ما مثل همیشه منتظرتون هستیم. بالاخره